آیا میدونید با فرمول 7 مرحله ای قانون جذب در 21 روز میتونید به همسر ایدئالتون برسید؟ پس تا پایان این ویدیو همراه من باشید. سلام و درود میگم به همه دوستای گلم. امیدوارم که حال دلتون خوب و خوش و سلامت باشه. کافیه تصمیم بگیری که فرمولهای قانون جذب رو به مدت 21 روز به کار بگیری. دقت کن، نگفتم 21 روز آزمایش کن. فرض کن که این فرمول جادویی قانون جذب یک قانون محض هستش و تو مجبوری 21 روز از اون پیروی کنی و خیلی جدی و بیچون و چرا اجراش کنی. تضمین و قول من به تو اینه که با بکارگیری مراحل قانون جذب به مدت 21 روز تمام جهان و تمام زندگی تو در مسیر مثبت به گونه‌ای تغییر می‌کنه که حتی نمیتونی همکنون اون رو تصور کنی. فرمول 7 مرحله‌ای قانون جذب همسر ایدئال. قبل از اینکه اظهار نظری در مورد عمل کردن یا نکردن فرمول‌های قانون جذب کنی، از همین امروز شروع کن و این فرمول مرحله‌ای انقلابی رو در 21 روز آینده تکرار کن تا به یک عادت بی‌قید و شرط در زندگی تو مبدل بشه. شخصی که دوست داری جذب کنی، خجالت نکش، مهمترین شخص در زندگی توه و هیچ دلیلی وجود نداره که امید خودت رو از دست بدی. با قانون جذب تو تمام جوانب واقعیت رو خلق می‌کنی. به طور مثال جذب همسر با قانون جذب، بهبود دادن یک رابطه هنگامی که همه چیز غیر ممکن به نظر می‌رسه، گرمی رابطه‌ای که سرد شده و برگرداندن عشق قبلی به زندگی خودت. با قانون جذب ازدواج، امکان ازدواج تو 10 برابر میشه. حالا چگونه تمرکز کنیم تا قانون جذب ازدواج سریع ما رو به عشقمون برسونه؟ 1. عشق را اول در خودتان تجربه کنید. دقت کن، صرف نظر از آنچه دیگران در مورد تو فکر میکنند، تو نیازی نداری دیگران تو رو دوست داشته باشند. اینکه چه شخص خوبی هستی یا اینکه چقدر دوست داشتنی هستی به این موضوع برمیگرده که چقدر خودت رو دوست داری. این اساس قانون جذب و ازدواج هستش. عشق به خودت اونقدر به تو اعتماد به نفس میده که نتیجه فوق‌العاده‌ای رو برای خودت به همراه داره. نتیجه اون جذب عشق دیگران هستش. نمیشه در مقابل اعتماد به نفس و عزت نفس عالی قوت گرفته در تو مقاومت کرد و خواه ناخواه دیگران به تو جذب خواهند شد. همچنین سعی کن بر خجولی و کمرویی خودت غلبه کنی. گاهی بهترین موقعیت ها رو صرفاً به این دلیل که کمرویی می‌ورزی از دست میدی. 2. بر روی چیزهای مثبت تمرکز کنید. تغییر افکار بد به خوب با قانون جذب در ایجاد ارتعاش مثبت و قدرتمند بسیار عالی جواب میده. تمام افکار منفی خودت رو رها کن. مثلا نمیشه کسی رو پیدا کرد. چرا نمیبینید من چقدر خوب هستم؟ هیچ کس مرا دوست نخواهد داشت. تو ویژگی های خوب زیادی داری که این ویژگی ها میتونن عشق و توجه هر کسی رو به خودش جذب کنه. دیگران متوجه میشن و قدرت رو میدونند. اطراف تو عشق وجود داره. اون رو به خودت دعوت کن. هنگامی که اون رو بپذیری و بر چیزهای مثبت تمرکز کنی، ارتعاش خودت رو تغییر میدی و در رو به روی قانون جذب ازدواج باز میکنی. بدین ترتیب همسر رؤیایی رو به سوی خودت فرا میخونی و اون رو به دست میاری. 3. بدون ترس عاشق شوید. افرادی هستند که فقط به دلیل ترس‌های عجیب خودشون عاشق نمی‌شن.
ترس از شکست و مخصوصاً ترس از شکست عشقی، ترس از دست دادن آزادی و محدود شدن، ترس از طلاق، ترس از انتخاب اشتباه و خیلی ترس های دیگه. شاید ترسناکترین مسئله درباره عشق اینه که آغوش خودت رو به سوی اون باز کنی. وقتی تصمیم میگیری که عاشق بشی، ممکنه آسیب ببینی. اما اگر از آسیب دیدن بترسی، به احتمال زیاد به صورت ناخودآگاه اجازه نمیدی شخص مورد علاقت بهت نزدیک بشه. باید ریسک پذیر باشی و خودت رو کاملا پذیرای عشق کنی. با ترس‌های خودت مواجه شو و به خودت فرصت بده. تو همیشه این فرصت رو داری تا درباره انتخاب‌های خودت فکر کنی، بررسی کنی و بعد تصمیم درست بگیری. ممکنه انتخاب تو درست نبوده باشه، اما تجربه‌هایی که کسب می‌کنی باعث میشه تا در نهایت به همسر دلخواهت برسی. 4. قانون جذب برای ازدواج سریع از تو میخواد که خوش بگذرونی. اگر درباره تأثیر چهره خندان بر روی دیگران چیز زیادی نمیدونی، کافیه از همین الان به توصیه من عمل کنی. فقط لبخند بزن، به خصوص وقتی در جمع هستی. لبخند زدن یک تکنیک بی نظیر برای جذب افراد دیگر هستش. افراد به لبخند و خنده جذب میشن. وقتی تو خوشحال هستی و حال خوبی داری، دیگران متوجه میشن و اونها هم میخوان با تو باشن و از حس و حال تو بهره مند بشن. پس کارهایی انجام بده که تو رو خوشحال میکنه. میتونی یک فیلم بامزه تماشا کنی یا به پارک بری و غیره. کافیه حال تو خوب باشه و لبخند بر چهره داشته باشی. از زندگی خودت لذت ببری. هرچه لذت بیشتری ببری، شخص خاص رو سریع‌تر جذب می‌کنی. 5. خوبی‌ها رو ببینید تا قانون جذب ازدواج عمل کنه. بر روی نکات خاصی از شخص مورد نظر تمرکز کن. به دنبال چیزی ارزشمند در او باش. اگر بینتون اختلاف وجود داشته باشه، این کار سخت میشه. ممکنه در ابتدا فقط یک چیز پیدا کنی. اگر ادامه بدی، انجام این کار راحت تر میشه. اگر با اون شخص در ارتباط باشی، تغییرات رو در رفتار او مشاهده میکنی و اوضاع بینتون بهتر میشه. اگر شخص خاصی مد نظرت نیست، فقط به ویژگی هایی فکر کن که میخوای در فرد خاص تو باشه. این کار باعث میشه که تمرکز تو فقط بر روی دیدن خوبی ها باشه. ویژگی های خوب مورد نظرت رو در خودت جستجو کن و اونها رو ایجاد یا تقویت کن. وقتی خودت صاحب اون ویژگی های خوب بشی، قانون جذب ازدواج با سرعت شگفت انگیز تو رو به خواستت میرسونه. 6. قدردان تضاد باشید و اجازه دهید قانون جذب ازدواج کار خودش رو بکنه. اول به خاطر اون چیزی که هستی و چیزهایی که داری خوشحال باش. تو سفارش خودت رو ثبت نام کردی. حالا دیگه چیزهایی رو که میخوای فراموش کن و در لحظه شاد باش. یعنی با وجود فاصله‌ای که اکنون بین تو و آنچه که خواهانش هستی هست، خوشحال باش. اگر بتونی در لحظه خوشحال باشی، چیزهایی که میخوای به زندگی تو راه پیدا میکنه، از جمله فردی که دوست داری. 7. اجازه دهید شخص برود. قانون جذب ازدواج برای شما برنامه دارد. این یکی از دشوارترین مراحل جذب همسر از طریق قانون جذب هستش. تو خوب میدونی که اون شخص رو میخوای، اما حالا به تو میگن که باید بذاری بره. اون به درد تو نمیخوره. مسخره است نه؟ اما قانون جذب ازدواج فقط زمانی جواب میده که در صورت نبودن با شخص مورد نظر نیز مشکلی نداشته باشی. تا زمانی که چنین نباشه، بخشی از تو مقاومت میکنه و اجازه نمیده به خواسته های خودت برسی. بدین ترتیب طبق قانون جذب عشق، تا زمانی که با نبود او راحت نباشی، نمیتونی رابطه مورد نظرت رو با وی داشته باشی. میدونم که راحت نیست، میدونم چقدر سخته،
به همین دلیله که وقتی با قانون جذب کار میکنی، بهترین کار اینه که بگم من فرد X یا چیزی بهتر رو میخوام، یا من میخوام با شخص X یا شخصی بهتر در رابطه باشم. اما اگر بتونی شخص بهتری داشته باشی چی؟ اگر بتونی با شخصی باشی که میخواد یک روزش رو بدون تو بگذرونه چی؟ به این نکته توجه داشته باش که هر تصمیمی که میگیری لازمه به انجام کاری تمرکز کنی که تو رو خوشحال کنه. یک سر نگران این نباش که اوضاع شخص مورد نظرت به چه صورتی هستش. نگران خودت باش، به خودت برس. اگر همکنون در رابطه ای هستی که برات مطلوب نیست، بذار اون ببینه که چه چیزی رو داره از دست میده. قانون جذب ازدواج تو رو به چیزی که میخوای میرسونه. این 7 مرحله رو قدم به قدم دنبال کن تا از طریق قانون جذب عشق بتونی شخص مورد علاقه خودت رو جذب کنی. در کامنت ها برام بنویسید. منتظر نظرات خوبتون هستم. اگر تا به حال کانال من رو دنبال نکردید، حتما کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش هم فعال کنید تا از این به بعد ویدیوهای جدید من رو ببینید. در پایان شکرگزاری روزانه. شبیه پرنده‌ای که از قفس آزاد می شود، من هم وقتی با نام تو شکرگزاری می کنم از غمهایم آزاد می شوم. خدایا شکرت. آمین.